امشب در 24 تخریب تأسیسات تسلیحاتی وابسته به سپاه در جنوب سوریه توسط اسرائیل. خبرگزاری تسنیم وابسته به سپاه اسارت 2 نیروی ایرانی در این حمله را تکذیب کرده. ابعاد تازه از جزئیات همدستی باندهای جنایتکار به جمهوری اسلامی برای هدف قرار دادن منتقدان در غرب. واشنگتن پست میگه در 88 مورد از طرح‌های تهران برای ترور و آدمربایی در 5 سال گذشته 14 تا با همکاری گروه‌های تبهکار بوده. فرارسیدن دومین سالگرد قتل حکومتی مهسا ژینا امینی، نازنین بنیادی و گروهی دیگر از مخالفان جمهوری اسلامی از مردم خواستند با راهپیمایی اعتراضی در تمامی شهرهای جهان صدای مردم داخل ایران باشد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. خبرگزاری تسنیم وابسته به سپاه پاسداران خبر اسارت 2 نیروی ایرانی از سوی اسرائیل در جنوب سوریه را تکذیب کرده. پیشتر رسانه‌های اسرائیلی گزارش داده بودند که در حمله اسرائیل به یک مرکز تحقیقات تولید سلاح‌های شیمیایی در منطقه مسیاف سوریه 2 نیروی ایرانی دستگیر شدند. به گزارش منابع غیررسمی، نیروهای ویژه اسرائیل در حمله زمینی به یک تأسیسات تسلیحاتی وابسته به سپاه در سوریه نفوذ کردند و بعد از ورود به تأسیسات، تجهیزات و اسناد رو خارج و بعد با کارگزاری مواد منفجره اون رو تخریب کردند. به گزارش تایمز اسرائیل در این حمله حداقل 14 نفر کشته و 43 نفر زخمی شدند. بر اساس آخرین گزارش‌ها در این عملیات نیروهای زمینی اسرائیل هم حضور داشتند. جابر رجبی فعال و تحلیلگر سیاسی و فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، به نظر میاد که طرفای ایرانی دارن سعی میکنن این موضوع رو کم و بیش کوچک جلوه بدن، اما اون گزارش‌هایی که به خصوص رسانه‌های اسرائیلی دارن به بیرون منتشر میکنن تصویر یک عملیات بسیار بزرگ رو به ما داره ارائه میده. اینطور نیست؟ بله، کاملا درسته. البته قابل انتظار هست که ایران سعی کنه این موضوع تکذیب کنه و به فراموشی بسپره، چون اگر اعتراف بکنه که نیروهای ایرانی در این عملیات صدمه دیدن یا به اسارت گرفته شدن، لازم هستش از طرف افکار عمومی طرفدار خودش که تحت فشار قرار میگیره که عملیات تلافی جویانه دیگری انجام بده علاوه بر عملیاتی که هنوز انجام نشده. بنابراین من فکر میکنم سعی خواهند کرد که این موضوع رو مسکوت نگه دارن. ولی بله، عملیات بسیار گسترده‌ای بوده. یک نیروی کماندویی ویژه ارتش اسرائیل، یکی از نخبه‌ترین نیروهای ویژه ارتش اسرائیل، سایرت متکال، که از روی SAS بریتانیا مدل برداری شده، در این عملیات شرکت داشته و با هلیکوپتر پیاده شدن، وارد این تأسیسات شدن و تمام امکانات اون در داخل از بین بردن. بعد از اینکه اسناد خیلی مهمی رو از این مرکز خارج کردن و همینطور بین 2 تا 4 ایرانی رو که در این تأسیسات نقش داشتن حتما به خودشون بردن و حتما ازشون بازجویی خواهند کرد. و به خاطر اینکه جلوی ورود نیروهای سوری رو بگیرن به این منطقه، عملیات هوایی بسیار فشرده انجام شد، بمباران‌های سنگین انجام شد و تمام سیستم‌های پدافند هوایی، رادارهای دوربرد و همینطور نیروگاه‌های منطقه رو و منطقه نزدیک به اونو از بین بردن تا نه پوشش هوایی بتونه و راداری و پدافند هوایی سوریه بتونه داشته باشه و نه اونجا اصولا برقی بتونن داشته باشن و همینطور هم نیروی کمکی نتونن سوریه بفرستن. بسیار عملیات حساب شده بوده که البته ظاهرا یه 5 سالی روی این موضوع کار میکردن، به خاطر اینکه این تأسیساتی بوده که در 5 سال گذشته از سال 2018 به این ور، به ویژه اون قسمتی که 8 سپتامبر نابود شده، در ساخت موشک‌های هدایت شونده دقیق ایرانی نقش داشته و خب طبیعی هم است، به خاطر اینکه ایران دیده موفق نیست در ارسال موشک‌ها و تجهیزات پیشرفته به حزب الله از ایران، پس چه بهتر که این کار نزدیک خاک لبنان انجام بده، در سوریه با استفاده از این مرکز تحقیقات علمی، به اصطلاح تحقیقات علمی سوریه. آقای رجبی، همین الان هم هنوز سایه ترور هنیه بر سر جمهوری اسلامی هست، رسوایی اون سر جاش باقی مونده بدونه که ایران واکنشی نشون بده. این یکی رو هم حالا کم و بیش دارن کم اهمیت جلوه میدن، ولی بالاخره مشخصه که اسرائیل تصمیم داره اقدامات اینچنینی رو ادامه بده. تا کی تهران میتونه بگه که ایشالله که گربه است؟
درود بیکران. آقای فرداد، بذار چند تا جزئیات در مورد این عملیات بگم، چیزی رو که اونها گویا اسرائیلی‌ها عملیات لایه عمیق نام گذاشتن. همون شب توی اخبار من دیدم و همین الان مشخصه که گزارش‌هایی در رسانه‌های عربی آمد که بعضی از مردم صدای هلیکوپتر رو در طرطوس شنیدن، ولی انقدر موضوع بعید بود خیلی‌ها باور نکردن. 3 روز قبل از این اتفاق اسرائیل حمله میکنه به جبل اربعین، یه منطقه در سوریه که اونجا رادارهای OSS و رادارهای GL که اون رادارها بیشتر کوتاه‌برد رو میگیره. اون شب اتفاقی که میفته، خب این رو دقت داشته باشید، جمهوری اسلامی الان حرف اینه که حالا 2 تا رو گرفتن یا نگرفتن، دولت سوریه بیانیه نداده که این رو رد بکنه، چون اونا میدونن این اتفاق قبلا افتاده. فکر نکنید این بار اول، قبلا اسرائیل یه بار وارد منطقه المزه شده، توی اونجا فیلم گرفتن، فیلمش پخش شد و بعد اسناد رو بردن. اما این عملیاتی مقدار پیچیدگی بیشتری داشته. حتی لشکر 25 سوریه به ریاست عبدالله میخواسته وارد بشه، مسیر امداد اون مورد حمله قرار میگیره. جایی بوده که گویا زیرزمینی بوده و موشک‌ها شاید خیلی نمیتونسته روی اونجا کار بکنه، افرادی وارد میشن اونجا رو نابود میکنن. این عملیات ترکیبی یعنی یک پکیجی از عملیات بوده. واقعا فکر میکنم یک ضربه در میدانی خیلی سنگین‌تر از موضوع هنی است. ببینید یک چیزهای معادله رو در میدان تغییر میده. وقتی که میاد، شما دقت داشته باشید، شاید خیلی فکر کنن خب این سوریه است از اسرائیل وارد میشه. نه، وارد شدن به مصایف خیلی سخته. یعنی باید حداقل احتمالاً هم شکلی بوده وارد مثلا مرز، رفته نزدیک مرز ترکیه شده، از ادلب وارد شده. این عملیات در این سطح داره نشون میده که اسرائیل داره واقعا پیغام‌هایی رو به جمهوری اسلامی میده که فقط این نیست که مثلا یک فردی رو یک جایی بزنن مثل هنیه. اتفاقاتی میتونه رقم بخوره که صحنه میدان رو تغییر بده. از سوی دیگه جمهوری اسلامی واقعا وزنش همینه. یعنی جمهوری اسلامی وزن نه فقط موضوع نظامی، موضوع منطقه‌ای، همپیمانا، خود روسیه تو اونجا همپیمانش حساب نمیشه در داخل سوریه، وزنی نداره که بخواد واقعا وارد درگیری بشه. از اون ور جمهوری اسلامی رو در رفت به یک سمتی که به واسطه گروه‌های شبه نظامیش عملیات‌های انفجاری رو شروع بکنن. من فکر می‌کنم این ربطی داره به اون عملیاتی که اومدن در مرز اردن انجام دادن و اونها خواستن مثلا به واسطه حماس و اینها بمبگذاری‌هایی رو در تل‌آویو یا جاهای دیگه انجام بدن. بعضیا شاید به نتیجه رسید، اما فکر می‌کنم اون کاری که در مرز اردن انجام دادن و احتمالاً ربط به جمهوری اسلامی داشته، اسرائیل می‌خواهد بگوید که آماده است که اگر اونها بخواهند انجام بدن پاسخی بسیار محکمتر رو بده. آقای ندیمی، آقای رجایی میگه که وزن جمهوری اسلامی، توان جمهوری اسلامی اصلا همین قدری است که میبینیم، اما چون یک بار در فروردین نشون دادن که حاضر هستند دست به اقدام متقابل بزنن، کلی موشک و پهپاد به سمت اسرائیل پرتاب کردن، خب انتظارها رو دست کم در داخل بالا بردن. حالا چقدر میتونن دوباره این غول رو برگردونن به داخل چراغ؟ خب بله، با عملیات 13 سپتامبر و صحبت‌هایی که بعدش کردن، ادعایی که بعدش کردن که معادلات تغییر پیدا کرده و الان یک شرایط جدیدی در منطقه به وجود اومده، طبیعتاً این انتظار به وجود آوردن که هر گونه عملیاتی که علیه، همونطور که خودشون گفتن، علیه منافع و افراد حکومت اسلامی در منطقه انجام بگیره با پاسخ این چنینی مواجه خواهد شد. ولی خب دیدن که طبیعتاً این کار چندان ممکنی نیست، به خاطر اینکه درسته در اون مورد اسرائیل سعی کرد که با پاسخی بسیار محدود ریسک تشدید اوضاع رو به جان نخره، ولی به هر حال این احتمال هر دفعه اگر ایران بخواد این کار رو بکنه، اگر فرض بر این بذاریم که موفق هم باشه
طبیعتا اسرائیل ممکنه که پاسخی غیر قابل پیش بینی انجام بده و اسرائیل همونطور که بیشتر عرض کردن یک قدرت هسته‌ای هستش و ایران من فکر می‌کنم همیشه این موضوع رو در نظر داره که اگر میخواد اقدام نظامی علیه مستقیم علیه اسرائیل انجام بده باید این نکته رو در نظر بگیره و شاید عمل غافلگیری 100% اگر هم فرض بگیریم که ممکن باشه منطقی نباشه به خاطر اینکه پاسخ اسرائیل غیر قابل پیش بینی هستش. در این مورد هم یکی از دلایلی که ایران شاید فعلا نتونه اقدام مشابه 13 آوریل انجام بده به خاطر مسائل فنی بوده که در این تجربه متوجه شده و غیر قابل اطمینان بودن موشک‌های ایران از نظر فنی که گفتیم میشه این تست‌های اخیری هم که انجام میده برای اینه که تغییراتی رو در سیستم موشکیش انجام بده. اگه یادتون باشه مدتی پیش گزارش‌های بود که تعداد زیادی از موشک‌های ایران به دلیل استفاده از قطعات آلوده و خراب که عملیات ویژه و مخفیانه اسرائیل باعثش بوده دچار نقص‌های فنی جدی هستند و قابلیت فنی ندارن و الان تقریبا شاید سپاه در وضعیتی باشه که ندونه کدوم از یکی از موشک‌هاشون میتونن با ایمنی کامل پرواز بکنن به هدفشون برسن و کدومشون قابلیت فنی ندارن و باید یک در واقع اورهال کامل و بازآمدی کامل برای تمام موجودی موشک‌های خودش انجام بده و این ممکن مدت‌ها طول بکشه و تا اون زمان نتونه یک اقدام نظامی مشابه 13 آوریل علیه اسرائیل انجام بده. آقایان فرزین ندیمی و جابر رجبی ممنونم از هر دوی شما. در ادامه تنش در خاورمیانه دبیرکل سازمان ملل متحد خواهان توقف فوری به گفته او نقض فاحش قوانین بشردوستانه بین‌المللی در غزه شده. اظهارات آنتونیو گوترش بعد از اونه که 18 نفر از جمله 6 کارمند آژانس امداد سازمان ملل برای آوارگان فلسطینی در حمله هوایی اسرائیل به اردوگاه آوارگان در مرکز غزه کشته شدند. دبیرکل سازمان ملل با آشفته خواندن وضعیت کنونی جهان تاکید کرده آنچه در غزه جریان داره غیر قابل قبوله. In the case of Gaza, let's be clear, we must. بیایید درباره غزه رک باشیم. ما باید قاطعانه حملات تروریستی هولناک حماس را محکوم کنیم. اما پس از آن شاهد یک سلسله عملیات نظامی اسرائیل در غزه بودیم که میزان کشتار و ویرانی آن در دوران دبیرکلی من بی‌سابقه است. این عملیات با نقض‌های بسیار جدی قوانین بین‌المللی جنگ و عدم حفاظت مؤثر از جان غیر نظامیان همراه بوده. حماس هم در مواردی قوانین بین‌المللی را نقض کرده و مسئله بسیار دردناک گروگان‌ها هم مطرح است. اما واضح است که آنچه در غزه می‌گذرد به هیچ وجه قابل قبول نیست. میر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای جاودانفر 2 هفته دیگه دیپلمات‌ها و سران کشورهای مختلف میان به نیویورک برای حضور در مجمع عمومی سازمان ملل. در آستانه این نشست مهم سالانه وقتی دبیرکل سازمان ملل این چنین عیان از اسرائیل انتقاد میکنه خیلی تصویر خوبی برای دولت اسرائیل نیست، نه؟ نه، مشکلات فراوانی وجود داره برای اسرائیل در غزه، ولی مشکلات نظامی، مشکلات تاکتیکی در سطح تاکتیکی و در سطح راهبردی، ولی در این حال ما از یه طرف بله تلفات، البته این ارقام‌های حماس هست، ولی به هر حال حالا حماس هم قبلا دروغ گفته ولی معلومه که متاسفانه مردم بیگناه کشته شدن. از یک طرف این بله برای چهره اسرائیل سخته. از یه نظر دیگه اینجا هست که ما میدونیم که حماس از مردم غزه به عنوان سپر انسانی استفاده میکنه. فرمانده های ارشد حماس بین مردم خودشون قایم میشن و از اونها به عنوان سپر استفاده میکنن برای انجام عملیات ها علیه اسرائیل. پس واقعا اسرائیل تصمیم آسونی نیستش که اگه حمله بکنه و مردم بیگناه دور و بر این فرمانده ها کشته میشن. اگه حمله نکنه اونها میتونن با عملیات های تروریستی خودشون ادامه بدن. تا الان دیدیم که بر اساس گزارش های خود دولت اسرائیل و ارتش اسرائیل از کلاهک های کوچیک استفاده شده برای حمله به این مناطقی که به خصوص در
مناطق بشردوستانه ما دیدیم اخیراً چند تا حمله انجام شد، ولی متاسفانه هنوز مردم کشته شدن، تعداد بیگناه‌ها، و به نظر میاد که فعلا این مسئله ادامه داره تا ببینیم که آیا یکی از این طرف‌ها حاضر است که کوتاه بیاد یا نه، و در حال حاضر واقعا به نظر نمیاد و به نظر شخصی من برای آقای نتانیاهو در حال حاضر زیاد مهم نیستش که چهره ایشون و اسرائیل در سازمان ملل چه خواهد بود. آقای شاهین فلاح حقوقدان هم از واشنگتن دی سی به ما پیوستن. آقای فلاح، یه موقع هستش که قربانیان فلسطینیان هستند که بالاخره یک دولت با شناسایی بین‌المللی ندارند، به گمانم دستشون در مجامع بین‌المللی کوتاه‌تر هست، اما یک موقعی هستش که نیروهای سازمان ملل متحد کشته میشن که بالاخره یکی از شناخته شده ترین سازمان‌های جهان هست با شناسایی بین‌المللی، تقریبا تمام کشورهای دنیا هم عضوش هستند. چقدر میتونه بار حقوقی سنگینی داشته باشه برای اسرائیل اگر سازمان ملل بره به دنبال حقوق کارمندانش؟ برای اسرائیل میتونه این بار حقوقی سنگینی داشته باشه. البته چیزی که خیلی مهم هست این هستش که مطابق از ماده 8 چارتر دادگاه کیفری بین‌المللی. آقای فلاح، صداتون بسیار ضعیفه، نمیدونم آیا میکروفون ازتون دوره یا هدفونی دارید؟ من فکر می‌کنم که الان صدای بنده خوب هست. متاسفانه خیلی ضعیفه صداتون. من ازتون عذرخواهی میکنم آقای فلاح، متاسفانه کیفیت صدا خیلی پایینه و حداقل من به درستی متوجه نمیشم. عذرخواهی میکنم. آقای جاودانفر، با شما ادامه میدم. همین سوال از شما میخوام بپرسم، چقدر کار برای اسرائیل سخت هست، چون نیروهای سازمان ملل دیگه فقط شهروندان عادی مناطق فلسطینی نیستن، میتونه هزینه حقوقی بیشتری داشته باشه برای اسرائیل، نه؟ کاملا از این طرف بله، و خودمون هم میبینیم که الان که شاید کیفرخواست در آقای نتانیاهو و آقای گالانت صادر بشه در دادگاه بین‌المللی، ببخشید اسمش یادم رفته، در لاهه، ولی در این حال دیوان بین‌المللی کیفری، ببخشید دیوان بین‌المللی کیفری رو میفرمایید؟ بله قربان، بله درسته، مرسی. و برای همین قوه قضاییه اسرائیل به آقای نتانیاهو هشدار دادن که اگه ما این مسائل رو مرور نکنیم شما میتونه دستور بازداشت شما صادر بشه در جهان، و این یک مسئله دیگه است که آقای نتانیاهو به خاطرش درخواست کرده از خود قوه قضاییه اسرائیل که مسائل نقض حقوق بشر یا نقض قوانین جنگ رو خود قوه قضاییه اسرائیل بررسی بکنه و شروع بکنه به اینکه ببینید تشکیل پرونده ها رو بده. و این برای مسئله است وجود داره، ولی از یه طرف دیگه هم بحثی بگم که مشکل اینجاست که هر دولت دیگر اسرائیلی بود جواب بسیار دندان شکن و سختی رو میداد به حماس، چون هم این حماس بود که حمله رو شروع کرد. ولی در دولت و یه دیگه مسئله اینجا هستش که وقتی شما در منطقه پرتراکمی پر جمعیتی زندگی می‌جنگید، متاسفانه این که مردم بیگناه کشته شدن دیگه اجتناب ناپذیره. شما البته باید سعی بکنید که تعداد کشته شدگان پایین باشه، ولی به خاطر جمعیت بالا و به خاطر اینکه حماس از مردم خودش به عنوان سپر انسانی استفاده میکنه این مسئله رو سخت‌تر میکنه. ولی در این حال با وجود تمام این چالش‌ها ما میدونیم که دستورهایی بود به خصوص در اول جنگ که مثلا تعداد کمک‌های بشردوستانه فقط کافی بود، نه تقریبا میشه گفت کافی بود و یه مشکل و چالش‌های بسیار بزرگی بود، چون به نظر میومد که اعضای افراطی دولت آقای نتانیاهو نمیخواستن که تعداد کمک‌های بشردوستانه زیاد باشه. ولی فقط اخیراً ما دیدیم که در 4 ماه گذشته این تعداد کمک‌ها افزایش پیدا کرده که خب پس این سوال کرد چرا از اول اینطوری نبود. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو با ما.
گاردین میگه سفر مشترک آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا و دیوید لمید همتای بریتانیاییش به کیف احتمال صدور مجوز استفاده اوکراین از تسلیحات غربی برای حمله به عمق خاک روسیه رو بیشتر کرده. به گزارش گاردین تصمیم بریتانیا برای موافقت با استفاده اوکراین از موشک‌های کروز غربی علیه اهداف نظامی روسیه پیشاپیش اتخاذ شده و بدون این تصمیم این سفر انجام نمی‌شده. در این گزارش آمده که اقدام ایران در ارسال موشک‌های بالستیک به روسیه استراتژی لندن و واشنگتن رو تحت تاثیر قرار داده. تامی تابرویل سناتور جمهوریخواه از آلاباما به همکارم آرش علایی گفته ایران و روسیه همون کاری رو انجام میدن که آمریکا و اوکراین. خب راستش را بخواهید ما باعث می‌شویم آنها دست به چنین اقدامی بزنند. نمیتوانم باور کنم که به زلنسکی اجازه میدهیم به روسیه شلیک کند. هیچ منطقی ندارد. تمام کاری که انجام میدهیم این است که جنگ را تشدید میکنیم. ما باید از طریق مذاکره از این جنگ خارج شویم. نیازی نداریم که درگیر این جنگ باشیم. ما همزمان در دو جنگ هستیم. مردم آمریکا مالیات دهندگان توان پرداخت آن را ندارند. ما هم در حال ارسال موشک‌های بالستیک به اوکراین. پس آنها احساس میکنند هر کاری که ما انجام میدهیم آنها هم میتوانند انجام دهند. بنابراین نمیتوانیم از این موضوع شکایت کنیم چون ما هم همان کار را میکنیم. خبرنگارمون آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، یکم باوری سخت از یه سناتور جمهوریخواه چنین اظهاراتی رو بشنویم. شاید 15 سال پیش 20 سال پیش در اوج جنگ علیه تروریسم اونطور که آمریکا اون رو توصیف می‌کرد کمتر کسی باورش میشد که یک روز آمریکایی‌ها به خصوص جمهوریخواهان بگن که خب ما به اوکراینی‌ها سلاح می‌فرستیم بنابراین جمهوری اسلامی هم به روسیه. من فکر میکنم این بحث رو یه دفعه دیگه با خودت داشتیم تو DNC راجع به اینکه چقدر چقدر این دو تا حزب تغییر کردن. یعنی یه زمانی بود که دموکرات‌ها مخالف جنگ بودن، جمهوری‌خواها حالا میشد گفت که جنگ افروز بودن دوره آقای جورج بوش. ولی الان دقیقاً به نظر میاد جاهای این دوتا با هم دیگه تغییر کرده است. صحبت‌هایی که الان شنیدید از سناتور تامی تابرویل، درسته آقای تابرویل یکی از اون سناتورهای جریان اصلی یا بدنه اصلی حزب جمهوری خواه نیست. ایشون جزو اون سناتورایی است که بعضی وقت خود جمهوری خواهان هم به تعیین میآیند از نوع اظهاراتی که مطرح میکنند. اما به شدت روک است، به صراحت لهجه معروف است آقای تامی تابرویل. و الان هم این صحبت هایی که با من انجام داد و حالا من خودم بعداً توی تصویر ویدیو خودم که نگاه کردم با تمام تلاشی که میکنم که بعضی وقت صورتمو پوکر فیس نگه دارم، وقتی ایشون این پاسخ رو به من داد تا حدودی واقعا من هم شوکه شدم. ایشون میگوید همون کاری رو جمهوری اسلامی میکند که آمریکا انجام میدهد و اگه ما میخوایم شعله این جنگ رو واقعا فتیلش رو پایین بکشیم، امریکا هم باید متوقف کند فرستادن سلاح رو به اوکراین، وگرنه نمیشود جلوی جمهوری اسلامی رو گرفت. بخشش هم برمیگرده به اینکه این مرز بین جمهوری اسلامی و روسیه جایی نیست که آمریکایی‌ها بتونن روی اون واقعا مانوری بدن. بعد یک مقدار جالبتر شد وقتی من بعد از این مصاحبه رفتم با سناتورهای دموکرات صحبت کنم که حالا گزارشمون رو ما بالانس کنیم، یه دونه جمهوری خواه باشه یه دونه دموکرات. بعد با سناتور کریس مرفی صحبت کردم، سناتوری که از ایالت کنتیکت هست و فرداد میدونی مدت‌ها به نوعی به دنبال توافق با جمهوری اسلامی بوده است و هنوز هم است. و بعد صحبت‌های آقای مرفی داستان حتی جالب‌تر هم کرد. 180 درجه تفاوت داشت با صحبت‌هایی که آقای تابرویل کرد. ایشون میگفت ما دیگه انقدر تحریم کردیم جای تحریم برای جمهوری اسلامی نداریم دیگر. آقای سناتور کریس مرفی میگفت و میگفت تنها راهی که جلوی موشک‌های جمهوری اسلامی ایستاد ساقط کردن این موشک‌ها بر فراز آسمان اوکراین هست. به بخشای از گفتگوی من با سناتور کریس مرفی گوش کنید. باید پاسخی داشته باشیم، اما فکر میکنم باید مراقب باشیم که واکنش خودمون رو بیش از حد بزرگ جلوه ندیم. میدونید مخالفای ما علیه ما متحد میشن. این واقعیت تلخیه اما حقیقت داره. ما باید آماده پاسخگویی باشیم و این یعنی ادامه حمایت از اوکراین با تسلیحاتی که نیاز دارن. مسئله اصلی اینجا برای من یا دولت بایدن نیست. مسئله واقعا متوجه جمهوری خواهانه. در برابر ارسال تسلیحات بیشتر از سوی ایران به روسیه چه میکنند؟ آیا به تضعیف اوکراین ادامه میدن؟ آیا در برابر دونالد ترامپ خواهند ایستاد که به تازگی به دنیا نشون داد که از پیروزی روسیه حمایت میکنه؟ همه میدونن موضع من و جو بایدن در برابر افزایش تسلیحات به روسیه و حمایت بیشتر از اوکراین چیه؟ این جمهوری خواهانند که پیوسته هم در داخل کشور و هم در صحنه جهانی اوکراین رو تضعیف میکنن.
و بعد نکته اصلی این است، ببین همون داستانی که اول صحبت کردیم، یک زمانی دموکرات‌ها مخالف جنگ بودن، الان ابایی از جنگ ندارن دموکرات‌ها، میگن سلاح میفرستیم به اوکراین، بیشتر هم میفرستیم. جمهوری خواهان هم از اون ور میگوین برای اینکه مقابله کنید با جمهوری اسلامی باید فتیله فرستادن سلاح رو به اوکراین بکشید پایین، برای اینکه اونها هم همچین کاری رو انجام ندهن. واضحاً با این سفری که الان بلینکن انجام داده و گزارشی که گاردین داده است مبنی بر اینکه احتمال اینکه اجازه بدهند به اوکراین برای استفاده از برخی از فناوری‌های پیشرفته آمریکایی برای حمله به عمق خاک روسیه، احتمالاً با صحبت‌های کریس مورفی بذاریدش کنار هم یکیست. بنابراین پیشبینی بنده این است که این مجوز به اوکراین به زودی داده خواهد شد. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. 3 کشور اروپایی، آلمان، فرانسه و بریتانیا در جریان بررسی برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی در شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از فعالیت‌های هسته‌ای تهران انتقاد کرده و اون رو نگران کننده خوندن. در بیانیه 3 قدرت اروپایی آمده فعالیت‌های فزاینده هسته ایران به طور قابل توجهی امنیت بین‌المللی رو تهدید و ساختار جهانی منع اشاره رو تضعیف میکنه. در همین حال بهنام بن طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی ها، در گزارش مشترک با همکارانش با عنوان بازدارندگی ایران به سمت بمب نوشته به نظر میرسه تهران در حال پیشرفت قابل توجه برنامه تسلیحات هسته‌ایش طی هفته‌های آینده است، در حالی که آمریکایی‌ها درگیر سیاست داخلی و اسرائیل و مشغول مبارزه با حماس و حزب الله هستند. خود بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی، از واشنگتن به ما پیوسته. ممنونم آقای طالبلو که دعوت ما رو پذیرفتید. شاید مصاحبه کریس مورفی با همکارم آرش علایی رو قبل از گفتگو با شما شنیده باشید که میگه ما دیگه بیشتر از این واقعا نمیتونیم تحریمی علیه ایران وضع بکنیم، هر تحریمی داشتیم وضع کردیم. در چنین فضایی چه اهرم دیگری در دست آمریکایی‌ها هست در مقابل به خصوص برنامه هسته‌ای؟ خیلی ممنون از دعوتتون فرداد خان. ببین کمی مخالفم با حرف این آقای کریس مورفی در مصاحبه با آقای علایی که قبلا پخش کردی. منظور اینه که در رابطه با جمهوری اسلامی هنوز آن تحریمایی که ما داریم مانند تحریم‌های نفتی، مانند تحریم‌های پتروشیمی هنوز جای بسیار بالایی داره، هم از قول و قرارهای قانونی و هم از استفاده ابزار اقتصادی واسه اعمال کردن شدیدتر و شدیدتر اونا در رابطه با شبکه کشتیرانی و یه سری شبکه‌های دیگه غیرقانونی که این نفت رو به مالزی میبرن و از مالزی بشین. یعنی هنوز فرصتی هست واسه اعمال این تحریم‌ها، ولی فراتر از ابزار اقتصادی هم هر از گاهی بایستی فکر کرد. در منطقه یک نیروی مؤثر بازدارندگی نظامی وجود داره، در حالی که مثلا 175 بار پوزیشن‌های آمریکا، یعنی پایگاه‌های آمریکا در اردن، در عراق و در سوریه از زمان 7 اکتبر تا به حال یا راکت شدن یا پهپاد به سمتشون شلیک شده، آمریکا فقط 11 بار عکس‌العمل نظامی علیه این شبه نظامی‌های جمهوری اسلامی نشون داده. این اون بازدارندگی رو کند میکنه و اصلا بین میبره. این به نظر من این تعدادی که آمریکا بیشتر این تعداد شلیک‌ها رو مثلا به اصطلاح ابزورب میکنه بایستی کاملا عوض بشه و آمریکا به نظر من بایستی اون استفاده ابزار نظامی رو علیه شبه نظامی‌های ایران در منطقه بیشتر استفاده کنه، مخصوصا حوثی‌ها در دریای سرخ. الان در منطقه می‌بینیم که اسرائیلی‌ها خیلی دست بالا رو دارن، دائم دارن به منافع جمهوری اسلامی بعضی اوقات حتی در داخل خاک ایران حمله میکنن. همین تازگی که در گزارش امروز هم داشتیم در سوریه دوباره به یک منطقه که نیروهای سپاه ادعا میشه اونجا هستن حمله کردن. در مقایسه با اسرائیل آمریکا به نظر نمیاد که اونقدر اهل واکنش بوده باشه. دقیقاً اون قدم اهل واکنش نبود. برای همین خود رئیس سنتکام جنرال کورولا اگه اشتباه نکنم 3 تا 4 هفته پیش در یک نامه کتبی به وزارت دفاع آمریکا که بعداً اون نامه فاش شده بود گفت ما به شکست خوردیم در دریای سرخ. یعنی استراتژی آمریکا علیه جمهوری اسلامی و علیه حوثی‌ها در یمن شکست خورده، چون فقط اونها یک بازدارندگی مانعی رو ایجاد کردن، یعنی کشتی‌ها رو آوردن در منطقه، سعی کردن جلوی یه سری شلیک موشک‌ها و راکت‌ها و پهپادها رو علیه کشتی‌ها و علیه اسرائیل رو بیارن، ولی چون عکس‌العمل نظامی شدیدتر از این نداشتن و هر از گاهی به لانچرها و به پایگاه‌های نظامی حوثی‌ها در یمن شلیک کردن ولی سیاست فراتر از این نداشتن، دوباره دست کمی داشتن.
شما اشاره کوتاهی کردید به صادرات نفت ایران به واسطه کشورهای ثالث به چین. چقدر فکر می‌کنید این افزایش صادرات نفت ایران به چین از یک طرف و افزایش همکاری‌های نظامی ایران با روسیه به طور خاص شرایط رو پیچیده کرده؟ بسیار پیچیده کرده. ببینید اگه خود آقای کریس مرفی همونطوری که شما فرمودین و آقای علایی هم فرموده بودن دوباره سر کار باشه و دوباره سعی کنه آمریکا رو ببره به سمت مذاکرات به جمهوری اسلامی، این دوتا عنصر یعنی قدرت اقتصادی چین و رابطه سیاسی و نظامی جمهوری اسلامی و روسیه خیلی اصلا رسیدن به یک راه حل دیپلماتیک رو بسیار سخت‌تر کرده و چالش‌های بیشتر رو برده. ببینید جمهوری اسلامی یک نیروی بسیار ضعیفتری بوده در رابطه با چین و در رابطه با روسیه، ولی این دوتا سعی کردن در این یک دهه اخیر به طور ابزاری بیشتر و بیشتر از جمهوری استفاده کنن در جنگ‌های شخصی خودشون علیه آمریکا و این روند به نظر من داره تشدید بسیاری پیدا میکنه، طوری که خود جمهوری اسلامی داره رابطه اقتصادیش با چین و رابطه نظامی و سیاسیش با روسیه عمیق‌تر و عمیق‌تر میشه. آقای طالبلو، الان دست کم چند سالیه که میشنویم جمهوری اسلامی در آستانه تولید سلاح هسته‌ای در یک قدمی اونه، بعضی میگن چند هفته فاصله داره، بعضی اوقات میگن چند روز. آیا به نظرتون شرایط ژئوپلیتیک منطقه، رویکرد ایالات متحده آمریکا در مقابل تهران الان وضعیت رو به جایی رسونده که خامنه‌ای بتونه اون تصمیم حساس رو بگیره و بگه خیلی خوب دیگه الان زمانشه که بمب رو هم بسازیم؟ خب ببینید این بحث زمان و مکان و اینا بیشتر بحث سیاسیه تا فنی. یعنی ما میدونستیم که تا قبل از 2002 جمهوری اسلامی اصلا قصد داشت که 5 تا کلاهک هسته‌ای رو بسازه، ولی وقتی این سیستم غنیسازی شروع شد و یک سری از این شبکه‌هاش شروع شد مجبور بود بره به این سمت دروغگویی که طوری که بود ما رو برد به سمت برجام و قراردادهای مثل برجام، ولی اصل هدف همون ساخت یک سلاح هسته‌ای بود و یک انبار کوچک از کلاهک‌های هسته‌ای. هنوز به نظر من اون قصد وجود داره، ولی جمهوری اسلامی دنبال زمان و مکان مناسبیه. چیزی که ما میترسیم و در رپورتی که شما اشاره کردید در اوایل سگمنت، اون رپورت در رابطه با بازدارندگی علیه دسترسی جمهوری اسلامی به یک بمب هسته‌ای، این زمانی بین نوامبر 5 نوامبر یعنی روز انتخابات ریاست جمهوری آمریکا و 20 یا 21 ژانویه، روزی که اون رئیس جمهور جدید یا کامالا هریس یا دونالد ترامپ به سر کار بره. شاید جمهوری اسلامی اون رو یک فرصت خوبی پیدا کنه واسه رفتن سمت یک کلاهک یا یک مینیمم یا یه حداقلی یه سری عملیات‌های در رابطه با وپنیزیشن یا فرآورده‌های نظامی در رابطه با این کلاهک‌های هسته‌ای رو پیش ببره و اونم به اصطلاح اگه نگاه کنیم به حرفایی که دولت مردان و سیاست مداران جمهوری اسلامی فقط در امسال زدن، آدمای مثل خرازی، آدمای مثل حق طلب، آدمای مثل قدوسی، آدمای مثل صالحی در رابطه با رفتن سمت چنین سلاحی باعث نگرانی بیشتری هم ایجاد میکنه. بهنام بن طالبلو از مؤسسه دفاع از دموکراسی ها در واشنگتن دی سی، ممنونم از شما. ممنونم. واشنگتن پست میگه حکومت ایران در سالهای اخیر از گروه‌های تبهکار برای انجام عملیات خشونت‌آمیز علیه مخالفان و روزنامه‌نگاران در خارج از کشور استفاده کرده. این گزارش یک روز بعد از اونه که دادگستری و دادستانی آمریکا علیه آصف رضا مرچانت، یک مرد پاکستانی مرتبط با جمهوری اسلامی، به خاطر تلاش برای گرفتن انتقام قاسم سلیمانی اعلام جرم کردند. در این گزارش آمده که مقامات امنیتی و اطلاعاتی در غرب دست کم 88 مورد طرح ترور، آدمربایی و سایر اقدامات خشونت‌آمیز مرتبط با ایران رو در 5 سال گذشته به ثبت رسوندند. بنا به این گزارش این رقم از مجموع موارد مشابه در 4 دهه بعد از انقلاب 57 بیشتره و دست کم 14 مورد از این طرح‌ها با مشارکت سازمان‌های تبهکار انجام شده. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت با ما. معماریان، تکان دهنده است اینطور نیست که در مقایسه با تمام 4 دهه گذشته جمهوری اسلامی این فعالیت‌ها بیشتر، حالا هرچند که در اون اوایل شاید موفقیت‌های اونها به خصوص در اروپا بیشتر بود.
کاملا همینطور هست. شرایط بسیار پیچیده‌ای رو دولت جمهوری اسلامی ایجاد کرده، چون که این موارد سرکوب رو نه به طور مستقیم انجام میده، چون بسیاری از کسانی که با جمهوری اسلامی در ارتباط هستند توسط دستگاه امنیتی اطلاعاتی اروپا و آمریکا شناسایی میشن، زیر نظر قرار میگیرن و انجام عملیات توسط اونها با محدودیت‌های بسیار زیادی مواجه هستش. ولی در طی سالهای گذشته جمهوری اسلامی عملاً اومده از گروه‌های تبهکار، باندهای جنایتکار داره استفاده میکنه، گروه مواد مخدری استفاده میکنه، به اونها پول میده و اونها رو اجیر میکنه برای اینکه فعالان سیاسی، روزنامه‌نگاران و به هر حال کسانی که منتقد جمهوری اسلامی هستن رو مورد هدف قرار بدن و این از نظر فنی برای پیگیری دستگاه امنیتی پلیسی اروپا و آمریکا دشوارتر هستش، هرچند که به هر حال در طی سال‌های گذشته علیرغم موارد متعددی که مقامات جمهوری اسلامی تلاش کردن که مورد هدف قرار بدن موفقیتشون بسیار کم بوده، ولی نشون دهنده روندی هستش که خب روندی بسیار خطرناکی هست و نشون دهنده این هست که جمهوری اسلامی همونطور که رئیس پلیس ضد تروریسم بریتانیا مطرح کرده، ما با یک بازیگر دولتی متخاصم مواجه هستیم که میدان نبرد رو بدون مرز میبینه و افرادی رو در لندن به همون اندازه به عنوان هدف مشروع در نظر میگیره که انگار که این افراد در ایران هستن. بنابراین به هیچ مرزی رو جمهوری اسلامی نداره برای سرکوب مخالفان خودش و از این جهت میشه گفتش که بسیار هم خطرناک هست هم نگران کننده است. و خیلی خیلی کوتاه اگر بفرمایید، به نظر میسه که با توجه به اینکه از گروه‌های تبهکار استفاده میکنن، شرایط مقابله با اون هم برای دولت‌های میزبان سخت‌تر شده. همینطور است، ولی این گزارش کمک میکنه که دستگاه اطلاعاتی امنیتی اروپا آمریکا مسیرهایی رو در واقع پیدا بکنن که بتونن که مقابله کنن با این روشایی که جمهوری اسلامی استفاده میکنه. قطعا تو این زمینه مبارزه با باندهای تبهکاری در همین کشورها روش‌های پیشرفته‌ای وجود داره، منابع مالی زیادی خرج میشه. این بعد بهش اضافه بشه که جمهوری اسلامی میتونه که به هر حال یکی از بازیگران در این حوزه باشه. ممنونم. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت. در دومین سالگرد قتل حکومتی مهسا امینی، تشکل‌های زیادی در داخل و خارج از ایران فراخوان‌های گردهمایی و راهپیمایی اعتراضی صادر کردند. سازمان همبستگی ملی برای ایران فراخوانی برای گردهمایی اعتراضی در تمامی کشورهای جهان در روزهای 24، 25 و 26 شهریور ماه صادر کرده. نازنین بنیادی، فعال حقوق بشر و گروهی دیگر از مخالفان جمهوری اسلامی در ویدئویی از مردم خواستند با راهپیمایی صدای مردم داخل ایران باشند. 14ام، 15ام و یا 16ام سپتامبر، روز مهسا. Around the world, let's be their voice. The voice of prisoners, the voice of women, the voice of teachers, of nurses, the voice of workers, the voice of those who have lost their sight, the voice of students, the voice of everyone. It is hard to believe that it has been 2 years since the brutal killing of Mahsa Jina Amini at the hands of the authorities in the Islamic Republic of Iran. بسیار خوشحالم که هنوز این حرکت این موومنت هنوز در متن جامعه هست و روز به روز هم گسترده‌تر میشه. So important to remember Mahsa Day. I just want to take this opportunity to show my continued support for the people of Iran and the women of Iran as they fight for their freedoms. Wherever we are in the world, let's take to the streets of our cities. I'm hoping for a future in Iran that will be free for all. گرد هم بیایید، به دور از هر گرایش و باوری، تنها برای آزادی ایران گرد هم باشیم و دست در دست هم فریاد آزادی خواهی سر دهیم. زن، زندگی، آزادی. Woman, life, freedom. زن، زندگی، آزادی. Woman, life, freedom. مهسا بیده. سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی، استاد دانشگاه هریسبرگ از واشنگتن به ما پیوسته. آقای آرام، چه است برنامه‌تون برای این آخر هفته؟ ما هم در کنار ایالت و شهرهای دیگه و حتی کشورهای دیگه در روز یکشنبه در مرکز شهر واشنگتن دی سی، این جایی هم که هستیم خیلی استثنائیه. من فکر کنم اولین بار هست چنین اتفاقی داره میفته. یک آمفی‌تئاتر، یک در واقع استیجی هست تو محیط پابلیک که در واقع تاریخی هم هست، از مارتین لوتر کینگ تا فعالای مختلفی در این نقطه دقیقاً روی همین آمفی‌تئاتر تجمعاتی رو داشتن، درست در کنار
بنای یادبود واشنگتن مانیومنت هست، جای بسیار توریستی که گردشگرای بسیاری از اونجا تردد میکنن و اساسا یکی از دلایل انتخاب ما در این نقطه به همین دلیل شلوغیش بوده و از اونجا بعد از برنامه‌ای که در اون محل داریم به سمت وزارت خارجه آمریکا و بعد هم کاخ سفید راهپیمایی خواهیم داشت. از مهمانانتون بگین تعدادی از اونها رو در این ویدیو دیدیم، چه کسانی دیگری حضور دارن؟ ما تعداد زیادی پیام‌های صوتی و ویدیویی داریم از خانم گوگوش، آقای ابی، عرفان، از آسیب دیدگان چشمی خانم کوثر افتخاری، مرسده شاهینکار، حسین نوری و خواهر حدیث نجفی، افسون نجفی و یکی از آسیب دیدگان چشمی خانم الهه توکلیان رو هم در برنامه خواهیم داشت و خانم رعنا منصور. پیام‌های مختلفی و برنامه‌های مختلفی هم در راستای پیام و شعار زن زندگی آزادی در این نقطه بسیار پرتردد واشنگتن دی سی برگزار خواهد شد. میدونم که شما پارسال به خصوص هر شنبه اگر اشتباه نکنم در واشنگتن دی سی تظاهرات متعددی داشتید، جمعیت زیادی هم میومد، به خصوص اون اوایلش. الان که یک سالی گذشته نگران نیستید که تعداد جمعیت کم بشه؟ چه کار میخواید بکنید که حضور همچنان پررنگ باشه؟ به هر حال ما هم با داینامیک و شرایط سیاسی حاکم بر ایران و شرایطی که به هممون بهش اشراف داریم حرکت میکنیم. تمام تلاش اینه که افراد، گروه‌ها، گرایشات مختلف تو این تجمعات شرکت کنند. دلیل این که اصلا گروه در واقع همبستگی ملی برای ایران و گروه‌های مشابه در آمریکا و اروپا و قاره‌های دیگه به شکل فراجناحی تونستن موفق باشن به خاطر اینه که تونستن گرایشات و افراد مختلف رو در زیر چتر برنامه‌ها و تجمعات و راهپیمایی خودشون جمع بکنن. هدف اینه، تلاش‌های بسیار زیادی شده. همه این فعالیت‌ها در راستای اکوی صدای مردم داخل ایرانه و میدونیم که سرکوب شدیدی در ایران حاکمه. همین الان که داریم صحبت میکنیم تو خبرها بوده که در واقع فعالین بسیار زیادی، هنرمندان، ورزشکاران فراخوانده شدن، تحت فشارن، چون جمهوری اسلامی نگرانه که در واقع این تجمعات بتونه گسترده باشه که گسترده هست، اما تلاشاشون هم میکنن توی فضای مجازی، اکانت‌های بی‌نام و نشان. اینها در واقع اکانت‌هایی هستن که قبلا 23 و بولتن نیوز و فارس پلاس و اینا فعال بودن، الان در ظاهر اپوزیسیون با ظاهری مخالفین جمهوری اسلامی با اسامی گمنام و ناشناخته و بدون هویت علیه این تجمعات، علیه این برنامه‌ها، علیه فعالین، گروه‌هایی که دارن برای ایران کار میکنن، سعی میکنن بی‌اعتمادی، شک و تردید و با انتشار اخبار کذب در واقع افراد رو از این تجمعات دور بکنن. ولی تجربه این 2 سال گذشته، به خصوص ما در واشنگتن دی سی، اون تشعشعات فضای مجازی یک طوفان در فنجانه که خیلی اثر ناچیز و کمی داشته. نمونهش هم این تصاویری که نشون میدین، این سالگرد مهسا سال گذشته در واشنگتن دی سی بود. خیلی تاثیر کمی داره برای اینکه اون اتفاقی که تو میدان چه در ایران و چه در خارج از کشور میفته با اتفاقاتی که جمهوری اسلامی سعی میکنه مهندسی کنه فاصله داره. در 30-40 ثانیه بگید آیا در فضای واقعی هم از سمت جمهوری اسلامی یا مثلا دفتر حافظ منافع مشکلاتی داشتید یا نه؟ نمونهشون تهدید به مرگی که چند وقت پیش کارمند دفتر حافظ منافع نسبت به من و معترضین در این منطقه داشتن. میدونیم که در جاهای مختلف دنیا، لندن، جای دیگه هم این اتفاق افتاده. به هر حال اونا تلاششون رو میکنن، یکی با تخریب و ایجاد بی‌اعتمادی، یکی با تهدید به مرگ، فشار و به روش‌های مختلف بتونن این فضای بی‌سابقه‌ای که بعد از شروع انقلاب مهسا اتفاق افتاده رو بتونن تحت تاثیر قرار بدن. فکر می‌کنم که ایرانی‌ها هم خیلی هوشیارتر و قبراق‌تر از گذشته هستن. ممنونم از شما. سیامک آرام از واشنگتن دی سی با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر در یوتیوب ایران اینترنشنال هم میتونید دوباره ببینید.